سلام و وقت بخیر خدمت همه عزیزان. من زهرا بخشنده هستم و تقریبا خیلی از بچه‌ای که اینجا هستن رو میشناسم، چهره‌های آشنا. خیلی خوشحالم که امروز توی این همایش در کنارتون هستم و امیدوارم که مطالبی که ارائه میشه براتون مفید باشه. همطور که از عنوان ارائه من مشخصه، قراره که در مورد بحث مربوط به دیسنترالایز و نرم افزارهای آزاد توی فضای هلسکیر صحبت کنیم. یه موضوعی که خیلی پتانسیل بهبود داره و خیلی حیاتیه، با این حال خیلی جاها توی تکنولوژی کنار گرفته شده. خب من اسلایدم رو با یک اینتروداکشن شروع میکنم که در مورد خلاهایی که از لحاظ تکنولوژی توی دنیای هلسکیر هست صحبت کنیم. بعد از اون میریم سراغ این که در مورد نرم افزارهای آزاد و همینطور ذخیره دیسنترالایز دیتاهای سلامت و پزشکی صحبت کنیم و در پایان نگاهی داریم به آینده‌ای که دنیای هلسکیر میتونه با توجه به فری سافتورها و همینطور دیتاهای دیسنترالایز داشته باشه. خب اول از همه بپردازیم به خلاهایی که وجود داره. بحث سلامت و پزشکی یکی از بحث‌های کاملا حیاتی برای تمامی جوامع در سراسر دنیا. با این حال از لحاظ تکنولوژی خیلی چالش‌های زیادی داره. یکی از اونها این هست که اکثر نرم افزارهایی که تو این حوزه ارائه میشه زیر نظر کمپانی‌های خاص هستن و بیشتر دید تجاری نسبت بهشون هست. خب حالا این چه ایرادی داره؟ کاملا واضحه که زمانی که کد یک نرم افزاری رو ما دسترسی نداشته باشیم، از اون ایراداتی که وجود داره خب مطلع نیستیم. ممکنه که ایراد مربوط به حالا سکیوریتی وجود داشته باشه، باز اینها مشکل ساز میشه، یعنی هیچ نوع شفافیتی وجود نداره. بحث سکیوریتی هم احتمال داره که به مشکل بخوره. اما علاوه بر اینها، از اونجایی که تحت نظر یک کمپانی هست، قاعدتاً صرفاً یک گروه خاصی روی اون کار میکنن و این باعث میشه که ما مشکلی که داریم ایمپروو دادن اون سافتورها محدود بشه و خیلی از ایده هایی که وجود داره رو نشه روی اونها پیاده سازی کرد و این در واقع مشکل ساز میشه برای چی؟ برای بحث مربوط به بهبود پزشکی به صورت گلوبال. اما مورد دومی که وجود داره، خب دوستان بحثمون در مورد چالش‌هایی بود که تو زمینه هلسکیر وجود داره. اولین مورد بحث این بود که اکثر نرم افزارهایی که وجود داره به صورت فری نیستن و تحت نظر کمپانی‌های مختلف هستن. اما دومین موردی که وجود داره که خیلی میشه گفت چالشی هست، بحث این هست که ذخیره دیتا کاملا به صورت سنترالایزه. یعنی چی؟ یعنی این که اگر یک مجموعه یک سافتوری داشته باشه و بیاد از بیمارها یک سری حالا دیتایی رو دریافت کنه، اون دیتا رو میاره روی سرور خودش ذخیره میکنه و اگه یک حالا مجموعه دومی هم باشه، اون هم مجدد یک سیستم مربوط به خودش رو داره. یعنی در واقع بحث یک پارچگی دیتا اینجا اصلا وجود نداره. یه مثال ساده اگر بخوایم بگیم، فرض کنیم که توی زمینه حالا هلسکیر یه نفر میاد و یک آزمایش رو داخل یک آزمایشگاهی میده، چیز روتینی که همیشه وجود داره. خب الان اگه بخواد به یک پزشک قلبی مراجعه کنه، دیتاهایی که از اون آزمایشگاه گرفته رو باید به صورت دستی بیاره و بیاد تحویل بده. یعنی ارتباط بین پزشک‌ها، کلینیک‌ها و بیمارستان‌ها هم در اکثر مواقع وجود نداره و دلیلش همین هست که دیتا به صورت سنترالایز ذخیره میشه. خب حالا ما قراره که بیایم در مورد این که اگه ببریم هلسکیر رو سراغ فری سافتورها چه اتفاقی میفته، ببریم سمت دیسنترالایز کردن چه اتفاقی میفته و آیا تا الان کارهای صورت گرفته یا نه. اول از همه فرض کنیم که ببریم بحث هلسکیر رو سمت استفاده از نرم افزارهای آزاد. خب اینجا چه اتفاقی میفته؟ اولین چیزی که واضحه این که از اونجایی که کدها وجود داره، خب اعتماد بیشتری میشه و یه شفافیت بهتری برای بیمارها وجود داره برای استفاده از نرم افزارهای مختلف. ولی اون نکته اساسی که وجود داره اینه که دیگه مالکیت رو از بحث هلسکیر روی نرم افزارهای مختلف جدا میکنیم. خب این باعث چی میشه؟ این باعث میشه که اون نرم افزاری که وجود داره به جای اینکه صرفاً تحت نظر یک کمپانی باشه،
یک تیمی از سرتاسر جهان بتونن روش کار کنن، ایده های مختلف رو روی اون پیاده سازی کنن و خب این باعث میشه که ما بتونیم در زمینه حالا هلسکیر گلوبال ایمپروو خیلی خوبی داشته باشیم. و نکته اصلی که وجود داره، خب هلسکیر برای همه جای دنیا اساسیه. ما کاری میکنیم که بتونیم بحث هلسکیر رو صرفاً روی یک ناحیه خاص ایمپروو ندیم و بحث ایمپروو دادنش رو به صورت کاملا گلوبال بیایم و انجام بدیم. اما با این توضیحات آیا پروژه در واقع فری سافتوری در حال حاضر وجود داره یا نه؟ متاسفانه با وجود اینکه این بحث خیلی مهم و اساسیه و خیلی میتونه کمک کننده باشه، به خاطر حالا اون نکات تجاری و یه سری به اصطلاحاً از دیدی که الان دارن روی پروژه‌های مختلف کار میکنن، سکیوریتی که مد نظر خودشون هست، بحث فری سافتور ها توی هلسکیر اونقدر بولد نشده. با این حال یک سری پروژه ها وجود داره. یکی از معروف ترین های اونها پروژه گنو هلس هست. این پروژه سال 2010 لانچ شده و در واقع برای مدیریت پرونده های دیجیتال بیمارها استفاده میشه. اون فضایی که داره برای کار کردن با بیمارستان ها و کلینیک های مختلفه، به خاطر اینکه بهشون اجازه میده که بتونن دیتاهاشون با همدیگه هم شیر کنن یه جاهایی. علاوه بر این، اون دیدی که داره، اون در واقع اهدافی که داره فراتر از این هست. روی بحث اپیدمی های مختلف مثل کرونا، آنفولانزا میاد و دیتا رو ذخیره میکنه و از اون طریق میتونه یک سری نکات آماری و تحلیلی رو داشته باشه. علاوه بر این موارد، روی بحث مربوط به هلسکیر اجتماعی هم فعال هست و هدفش این هست که بتونه در زمینه فقر و در زمینه تغذیه، مخصوصا توی کشورهایی که توسعه یافته نیستن، بتونه نکات مثبتی رو ارائه بده. در حال حاضر هم داره استفاده میشه جاهای مختلف و جزو پروژه هایی هست که در دنیای حالا آزاد تونستن یک خروجی خوبی رو ازش داشته باشن. اما پروژه دیگه ای که وجود داره که سال 2011 ارائه شد، اورسنگ هست. این پروژه در واقع یک سرور هست، یک سروری که اجازه میده که اول اینکه خیلی سبک هست، خیلی کار کردن باهاش ساده هست و اجازه میده که سازمان‌های مختلف که توی حوزه پزشکی دارن کار میکنن این سرور رو بیان نصب کنن و اون دستگاه هایی که در رابطه با حالا تصویرهای مختلف پزشکیه، مثل سی تی اسکن، مثل MRI، اونها رو خیلی راحت میتونن به این کانکت کنن و از این لحاظ میتونن مدیریت دیتاهای تصویریشون رو داشته باشن و از فرمتی که برای عکس‌های پزشکی هست هم میاد استفاده میکنه و هیچ مشکلی باهاش نداره. یه نکته خوبی که داره این که نصبش به شدت ساده هست، کراس پلتفرم هست، یعنی روی ویندوز و مک و لینوکس به سادگی ران میشه. نیاز به حالا سخت افزار خیلی خاصی نداره، در حدی که روی یک رزبری پای خیلی ساده هم میشه اون رو ران کرد. و یه نکته که وجود داره، اجازه میده که از اون دیتایی که داریم رست ای پی هایی داشته باشیم که کار کردن باهاش رو خیلی برامون ساده میکنه. این پروژه هم در حال حاضر وجود داره و داره استفاده میشه. خب تا اینجا در مورد استفاده از نرم افزار آزاد تو دنیای هلسکیر صحبت کردیم. اما یه بحثی که وجود داره، دنیای هلسکیر خیلی پر از چالش‌های مختلفه. یعنی زمانی که حالا واردش میشیم حتی با یک پروژه کوچیک، راحت این چالش‌ها رو می‌بینیم که حالا از بخشایی که به عنوان مثال از سمت حالا ارگان‌های مختلف یک سری چالش‌هایی هست و همچنین از سمت دیتاهای مختلفی که ذخیره میشن، بحث سکیوریتی اون دیتا. پس میشه گفت که توی این دنیا اون چیزی که باید انجام بشه یکم باید فراتر از نرم افزار آزاد باشه، یکم عمیق‌تر. یعنی چی؟ یعنی باید بریم سراغ استفاده از معماری‌های آزادی که برای دیسنترالایز کردن دیتا وجود داره. یعنی چی؟ ما تو بحث سنترالایز کردن گفتیم که دیتاهای هر مجموعه‌ای، هر سافتوری داره روی سرور مربوط به خودش ران میشه و این باعث میشه که ما بحث مربوط به یک پارچگی دیتا رو نداشته باشیم.
و یه نکته مهم دیگه که اینجا وجود داره، کاربر صاحب دیتای خودش نیست تو بحث سنترالایز. چرا؟ من اینکه میرم یک آزمایشی رو میدم، اون آزمایش داره به عنوان یک دیتا روی سرور یک مجموعه ذخیره میشه و در واقع مالکیت اون دیتا و اعتبارش میرسه به اون مجموعه، نه من کاربر. بحث دیسنترالایز کردن دقیقاً برای رفع همین مشکلات پیش اومده که میشه از معماری‌های آزادی مثل بلاک چین هم در این زمینه استفاده کرد. توی این دنیا میگه که بیایم و یک شبکه‌ای رو در نظر بگیریم که کاربرها دیتاهاشون رو بتونن ذخیره کنن، در واقع بیمارهای مختلف. این دیتاها به صورت کاملا یکپارچه باشه. یعنی من اگه به یه پزشک قلب مراجعه میکنم، تمام آزمایش‌ها و اتفاقاتی که افتاده اونجا ذخیره بشه. اگر یه آزمایش ساده مثلا قند خون هم دارم، مجدد هم اونجا ذخیره بشه. علاوه بر این اجازه میده که خود اون یوزر، اون بیمار، بتونه دسترسی دیتاهاش رو برای افراد مختلف باز کنه. یعنی مالکیت دیتا کاملا میفته دست یوزر. این یعنی چی؟ یعنی اینکه من میدونم که اگر یک آزمایشی رو دارم، این آزمایش دقیقاً توسط چه کسانی دیده میشه، چیزی که در حال حاضر وجود نداره. بحث دیتای پزشکی ما معلوم نیست که از کجا به کجا میره و چه اتفاقی روش میافته. اگر بخوایم خیلی ساده این موضوع رو توضیح بدیم که به چه صورت هست و چطوری این اتفاق میفته، میان رو فرض کنیم که یه شبکه‌ای داریم، به عنوان مثال شبکه بلاک چین. بیمارهای مختلف و پزشک‌ها به عنوان نودهای این شبکه در نظر بگیریم و حالا پزشک‌ها رو به عنوان اکسپرت و یوزرهای دیگه هم به عنوان بیمارهای مختلفی که وجود دارن. هر شخصی که اینجا وجود داره، یعنی چه اونایی که اکسپرت هستن و چه اونایی که بیمار هستن، یک ولت دیتا داشته باشن. چیزی که روی بلاک چین الان وجود داره روی پروژه‌های مختلف. یک ولت دیتا داشته باشن که از این طریق بتونن تمام دیتای پزشکیشون رو به صورت یک جا ذخیره کنن. این یعنی چی؟ اگه از بدو تولد در نظر بگیریم، از اون آزمایش‌های اولیه‌ای که برای ما اتفاق افتاده تا ادامه مسیر همش رو به صورت کامل داریم. خیلی وقتا تو زمینه پزشکی مشکلاتی که به وجود میاد چیه؟ اینکه نمیدونیم آیا این اتفاقی که الان افتاده ریشه در بچگی داره یا نه. چرا؟ چون اکثر دیتا رو نداریم. حالا این ورث دیتای ما کاملا امن بیاد و همه این دیتاها رو ذخیره کنه. تو بستر بلاک چین هست، پس کاملا رمزنگاری شده هست و فقط برای خود بیمار این دیتاها مشخصه، نه کس دیگه ای. خب حالا توی این فضا قراره که این فضایی که حالا وجود داره قرار نیست فقط برای ذخیره دیتا باشه، قراره که ارتباط بین اکسپرت و بیمار هم اتفاق بیفته. یعنی مثلا من بتونم یک دایتی رو اینجا بگیرم یا بتونم یک گزارشی رو از یک پزشک قلبی بگیرم. خب همه چیز که امن و سکیور بود، چه اتفاقی میفته؟ من نمیتونم این کار انجام بدم دیگه، چون به جز خودم کسی اجازه دیدن این دیتا رو نداشت. توی این حالت میتونیم بیایم یک حالا متدی رو در نظر بگیریم که اون شخص صرفاً اون بخشی از دیتاش که مد نظر هست رو برای یک اکسپرت خاص بیاد و باز کنه. صرفاً بخشی از دیتاش که مد نظره. مثلا من تمام دیتاهای پزشکیم از بعد و تولد رو دارم، الان اومدم و یک رژیمی رو گرفتم و کسی که میخواد به من رژیم بده گفته که مثلا من فشار خون تو رو میخوام. خب من میام توی دیتاهام نگاه میکنم، تمام آزمایش‌هایی که مربوط به فشار خون توی برهه‌های مختلف زندگی من بوده رو، اون قسمت رو فقط از حالت لاک خارج میکنم و ارسال میکنم برای اون نوتریشنیست خاص. اتفاقی که اینجا افتاده یعنی مشخص کرده دیتا سمت چه کسی بره، چه دیتایی که حالا اینجا قند خونش رو ارسال کرده و حتی میتونیم بگیم تا چه زمانی. یعنی این نوتریشنیست خاص تا چه زمانی میتونه به دیتای من دسترسی داشته باشه و اینطوری باعث میشه که علاوه بر سکیور بودن، بحث کنترل دیتا هم به صورت کامل بیفته دست بیمار. این یه چیزیه که به صورت واضح حق اصلی یک کاربری هست که توی هلسکر داره فعالیت میکنه و چیزی که در حال حاضر به هیچ عنوان وجود نداره. خب حالا ببینیم که این که بنفیت و سودی برای ما داره، این که بریم سمت دیسنترالایز بودن. قاعدتا از صحبتی که من داشتم باید دیگه الان متوجه اون سودی که داره بشیم.
اولین سودی که داره که در واقع مهمترینشه بحث منیج کردن مالکیت دیتا و حالا کنترل اون به صورت کامل دست بیماره و این نکته اصلی هست که باید اینجا وجود داشته باشه. بحث بعدی که وجود داره بحث سکیوریتی. از اونجایی که دیتاها رمزنگاری میشن، دیتاهایی که ذخیره میشن کاملا به صورت سکیور هستن. و بحث بعدی که وجود داره این که ارتباط بین حالا افراد مختلف توی اون نتورک هم برقرار میشه. یعنی توی اون شبکه‌ای که وجود داره امکان انتقال دیتا هم جایی که خود کاربر بخواد اتفاق میفته. و یه موضوع دیگه هم که وجود داره، همه چیز برای یک شخص به عنوان بیمار شفاف و واضح هست. کاملا ترک میکنه که چه کسی دیتاهاش رو در چه برهه زمانی تونسته ببینه. اما بریم سراغ پروژه های که به صورت حالا نرم افزار آزاد و دیسنترالایز در حال حاضر وجود دارن. متاسفانه توی این زمینه دیگه تعداد پروژه‌ای که وجود داره خیلی کمتر از نرم افزار پروژه‌هایی هست که صرفاً سنترالایز هستن و نرم افزار آزاد هستن. با این وجود من دو مورد رو اینجا آوردم. اولین موردی که وجود داره میدچین هست. این یه پروژه تقریباً کوچیکه که یه سری دانشجو اون آوردن بالا، سال 2022 اومده بالا، هنوز به مرحله پروداکشن نرسیده ولی یک متد جالبی رو داره. متدش اینه که یک سری پزشک داریم و حالا یک سری بیمار میخوان بیان اون پزشک ها اطلاعاتشون رو به جای این که داخل یک دیتابیسی ذخیره کنن بیان و روی بستر بلاک چین ذخیره کنن. یعنی اون بستری که داره استفاده میکنه برای دیسنترالایز بودنش بلاک چین هست. خب اتفاقی که میفته اون پزشک مد نظر میاد و لاگین میکنه به چی؟ به حالا اون ولتی که داره که معمولا متامسکه. بعد از اینکه اومد و لاگین شد میاد و پابلیک ادرس اون یوزر خاص رو، اون بیمار خاص رو دریافت میکنه و اون رو که دریافت کرد کاری که انجام میده اون آزمایش خاص یا اون فیدبک خاص رو برای اون بیمار خاص روی ولت خودش ذخیره میکنه و برای ذخیره کردنش هم روی IPFS ذخیره میشه که یک فضای امنی رو داره که بتونه حالا هم از لحاظ اینکه تو بستر بلاکچین سنگین نشه و هم از لحاظ اینکه بتونه به صورت امن مدیریت کنه این دیتا رو ذخیره کنه. اینطوری اون کاربر از پزشک‌های مختلفی که دیتاها رو میگیره همه اونها روی ولت دیتایی که خودش داره ذخیره میشه و میتونه دسترسی داشته باشه. و برای مواردی هم که استفاده شده داخلش حالا از ریاکت و سالیدیتی برای اسمارت کانترکت ها و حالا اتریوم و IPFS هم که گفتم برای ذخیره دیتا استفاده کردن. ولی این پروژه‌ای که وجود داشت گفتیم که در حال حاضر یعنی هنوز به مرحله پروداکشن نرسیده، صرفاً کدش روی گیت هاب وجود داره و یک پروژه تقریباً کوچیک هست. اما یک پروژه دیگه‌ای که وجود داره بحث HIE of one هست. این وانی که آخرش وجود داره اون بحث در واقع انفرادی یا همون پرسونالایز رو معنا میده. این چه پروژه‌ای هست؟ این یه پروژه تقریبا بزرگتره، سال 2017 ارائه شد، به صورت دیسنترالایز هست و به صورت اوپن سورس هم هست. ولی حالا یه سری نکاتی داره که در موردش صحبت می‌کنیم. این پروژه در واقع میاد و مدیریت دیتاهای کاربرها رو دقیقاً مشابه با همین مثالی که من اینجا توضیح دادم انجام میده. یعنی دیتاهای کاربرها رو میاد و داخل ولت ها ذخیره میکنه و اتفاقی که میفته توی زمانهای مختلف فقط اجازه میده که با این ساختار یعنی who, what و when بتونیم و دیتا هامون رو بین پزشک های مختلف یعنی بین اکسپرت های مختلف به اشتراک بذاریم. ساختاری که داره دقیقاً همین مثال هست. اما طبق توضیحی که من داشتم یه سری نکات رو داره. نکته اصلی که داره این که این پروژه روی بستر بلاکچین نیست. یعنی اومده از یک سری حالا متدهای دیگه‌ای برای دیسنترالایز بودنش استفاده کرده ولی لزوما روی بستر بلاکچین نیست. یعنی به صورت کلی میخوام بگیم که توی هلسکیر با ترکیب دیسنترالایز
با وجود این که الان روی مقاله های مختلف هم داره روی این موضوع کار میشه و روی پروژه های مختلف هم هست، هنوز پروژه‌ای که هم به صورت فری سافتور باشه و هم به صورت دیسنترالایز باشه و بتونه استفاده بشه تا اون حد وجود نداره، در حالی که پتانسیل خیلی بالایی برای این زمینه هست. و اگه بخوام یه نگاهی داشته باشیم به آینده‌ای که میتونه برای هلسکیر اتفاق بیفته، خب اگه متدی که وجود داره به همین صورت بخواد پیش بره، خب چالش‌ها هر روز بیشتر و بیشتر میشه. ولی اگر که بیایم هلسکیر رو سمت فری سافتورها و همینطور دیسنترالایز کردن بر اساس حالا اون معماری‌های آزادی که وجود داره ببریم، نکات مثبتی رو داره از این لحاظ که پتانسیل خیلی بالایی تو این زمینه وجود داره و در حدی که حتی پروژه های خیلی کوچیک هم میشه تو این زمینه استارت زد و اونا رو پیش برد که یک بخشی از حالا این دنیای هلسکیر رو بیاد و مانیتور کنه. اگر که ما ببریم پروژه ها رو به این سمت، اتفاقی که میفته به یک دنیایی از هلسکیر میرسیم که همه بیمارها مالکیت اصلی دیتاهای خودشون رو دارن. علاوه بر این سکیوریتی برای بیمارها حرف اول رو میزنه، امکان ارتباط پزشک‌ها با هم دیگه، بیمارها با هم دیگه به سادگی به صورت امن کاملا وجود داره و اینکه اون کامیونیتی ایجاد میشه که رو به رشده و به صورت گلوبال میتونه این فضا رو گسترش بده که یک سری پروژه ها در حال حاضر دارن روی این موارد کار میکنن. تمام اون 4 موردی رو که من در موردش صحبت کردم به عنوان نرم افزارهای آزاد، من اینجا لینک گیت هابشون و وبسایتشون رو آوردم که اگر اطلاعاتی رو میخواین بتونین و استفاده کنید. امیدوارم که مطالب براتون مفید بوده باشه. اگر سوالی دارید بفرمایید. بفرمایید، شما سوال دارید؟ آره، فایل قرار میده. شما سوال؟ هدف اصلیش روی بحث پابلیک هلسکیر هست، یعنی به صورت اند یوزر پزشک‌ها هم میتونن استفاده کنن. این یکی از اهدافشه، ولی هدف اصلی که این پروژه روی اون اعمال شده روی ارتباط بین کلینیک ها و بیمارستان هاست. یعنی آره دقیقاً. و اون ابزار دومی هم که وجود داشت، اون نصبش خیلی ساده است و اون رو میتونن پزشک‌های مختلفی که در زمینه تصاویر کار میکنن استفاده کنن. بله. دقیقاً. نه تراکنش مالی نه. بلاک چین صرفاً من حالا پروژه که خودم روش کار میکنم همین مثاله هست. بلاک چین صرفاً برای تراکنش مالی نیست. برای زمانیه که یک سری افراد به عنوان نود به یک فضایی، به یک نتورکی اضافه بشن و توی اون نتورکی که وجود داره بخواد اون اعتماد شکل بگیره. درسته؟ یعنی صرفاً برای این هست. حالا اون ترانزکشنی که انجام میشه یه چیزی که معمولاً توی ذهنمونه، خب اون بحث مالیش هست که وجود داره، ولی اینجا میشه اون ترانزکشنی که اتفاق میفته میشه بحث انتقال دیتا، بحث گرفتن فیدبک از سمت پزشکی و غیره. سوالی نیست؟ بفهم. خیلی وقتا یه سازمان میخواد بیاد یه مدل هوش مصنوعی روی دیتای مریضاش ترین کنه. با این کاری که شما گفتی عملا این کار غیر ممکن میشه. برای من اینو فراموش کردم بگم، خیلی ممنون بهش اشاره کردین. یکی از اساسی ترین، حالا من خودم چون روی این پروژه کار کردم، یعنی جزئیات اصلی که داره، یه چیزی که من جا انداختم بحث مربوط به AI هست. خب این پروژه هایی که الان دارن میان تو زمینه هلسکیر، یه هدف اصلی که دارن بتونن بهبود بدن بحث مربوط به هلسکیر رو از چند لحاظ. از لحاظ خب دارن دیتا رو از بعد و تولد ذخیره میکنن دیگه،
باید بتونن از یه جا به بعد تشخیص بدن که آیا فلان بیماری خاص اتفاق میفته یا نه، یعنی پیش بینی، و یه جاهایی بیان پیشگیری رو انجام بدن. چرا با وجود این که ما مدل‌های خیلی قوی الان داریم، تو حوزه‌های دیگه داره استفاده میشه، توی حوزه هلسکر این اتفاق نیفتاده؟ و این اساسی ترین چالشیه که الان هست برای انسان‌ها دیگه. اینجا چه اتفاقی میفته؟ یه شبکه داریم، روی اون شبکه افراد مختلف ولت دارن. خب اون ولتی که وجود داره کاملا به صورت امنه، یعنی هیچ کس نمیتونه اون دیتا رو ببینه. پس قاعدتا طبق دیدی که ما داریم مدل‌های AI نمیتونن ازش استفاده کنن. چرا؟ چون در واقعیت دیتایی که وجود داره رمزنگاری شده است. اما جز AI جدیدی که اومده، بحث فدریتد لرنینگ، نیازی به دیتا نداره. کاری که انجام در واقع از من برنامه‌نویس دیتا رو نمیخواد، میاد روی دیتای رمزنگاری شده کار میکنه و حالا اون ویت و اون وزن نهایی و اون خروجی رو برای ما برمیگردونه. پس توی این فضایی که وجود داره، توی این فضا یک حجم خیلی بالایی دیتا وجود داره که همش به صورت یک پارچه ذخیره شدن و حالا فرض کنید ما بیایم فدریتد لرنینگ رو روی همچین شبکه‌ای اعمال کنیم، خیلی میتونیم نتایج بهتری داشته باشیم از اینکه بخوایم یک دیتای محدودی رو از یک بیمارستانی بگیریم. همون هم دیتایی که بهمون میدن معمولا کلی تغییرات روی اون اعمال میکنن که بحث سکیوریتی بیمارهاشون نره زیر سوال و معمولا یک بخشی از دیتا رو به ما میدن که نمیتونه نتایج خوبی رو داشته باشه. یعنی AI میاد روی دیتا رمزنگاری شده آموزش میبینه؟ آره، بدون اینکه برنامه‌نویس چیزی رو در جریان باشه، بعد خروجی رو به برنامه‌نویس برمیگردونه. هویتشون فاش نمیشه؟ نه، فاش نمیشه. خب سوال دیگه نیست؟ بفهم. آره، میتونه تایم رو مشخص کنه. میتونه اطلاعات از بعد تولد گرفته میشه تا حالا تا سنی که داره. آره، مثلا وقتی این پیش پزشک مراجعه میکنی تا همون موقع مثلا تا یه تایم محدودی دستشه، بعد هر موقع خودتون نخواستین دیگه دستش آره کنسلش میکنه و دوباره همه چیز برمیگرده. برای خود اون شخص اطلاعات به صورت کامل هست. یکی از فیچرهایی که میشه در نظر گرفت این که اون اکسپرت، یعنی حالا اکسپرت ما میشه اون پزشک، تا چه زمان به اطلاعات دسترسی داشته باشه. خب سوال دیگه نیست؟ ببخشید چرا نمیشه این دیتا رو داخل وب ذخیره کرد؟ به خاطر نشتی اطلاعاتی که داره. درسته الان در حال حاضر کلاود فیلر یه فیچر جدید اضافه کرده که از نفوذ AI به وبسایت‌ها جلوگیری میکنه. آیا این جوابگو هست؟ میتونیم استفاده کنیم؟ نه، اونجا واقعا دیتا ذخیره میشه. خب اما اینجا هش دیتا ذخیره میشه، یعنی همه چیز کاملا رمزنگاری میشه و با اون ذخیره دیتا، حالا به متدهای مختلفی که وجود داره، با اون خیلی تفاوت داره. از اونجایی که صرفا هش دیتا ذخیره میشه، حالا یه سری متدای وجود داره، مثلا زیرو نالج وجود داره، MPC وجود داره. اینا رو حالا اگه چک کنیم می‌بینیم که برای همین ذخیره دیتا داره از اونها استفاده میشه، برای رمزنگاری دیتا، در واقع برای اینکریپت و دیکریپت کردنش، که کلا خود دیتا اصلا ذخیره نمیشه. یعنی حتی زمانی که دیتای من به اکسپرت هم میرسه، اکسپرت هم دوباره باید اینو از حالت رمزنگاری خارج کنه که اونجا دوباره خودش الگوریتم‌های مختلف داره. یعنی دلیلی که تو وب ذخیره نمیشه به خاطر همون امنیتش هست دیگه. آره، به خاطر امنیتش هست و اینکه خب اون یک مجموعه رو اکسپت میکنه دیگه. درسته؟ این خب فراتره، خیلی بزرگتره. بفهمید؟ آره. نکته این بود که یک محیطی بچهای پزشکی دارن، حالا تا جایی که میدونم اطلاع، فکر میکنم سرمو هست اسمش. یک محیطی دارن که پزشکا در سراسر دنیا میان اطلاعاتشون اونجا شیر میکنن، یعنی حتی بهت نسخه میدن اونجا، شما میتونی یه نسخه بگیری اونجا. به نظر من حتی میشه از اون محیط هم استفاده کرد برای تشخیص‌های بهتر. درسته. آره، این موارد وجود داره. آره. بعد تعدادشون محدود نیست.
ولی مشکلی که هست همونا هم محدودن، یعنی الان به نظر بزرگ میرسن ولی آها. وقتی واردش میشیم میبینیم که شاید 1% مردم دنیا رو هم شامل نشه، یعنی اون اطلاعاتی که اون اصلا چیز در دسترس عموم نیست. آره در دست عموم نیست اصلا. آره دسترس خودشونه. کلا در دسترس بودن دیتای پزشکی برای برنامه‌نویسا هم کلا همیشه چالش و سخته. یعنی از اون سمت اونا به ما دیتا نمیدن، از این سمت ما دیتا نداشته باشیم ما دیتا نداشته باشیم نمیتونیم کار. آره. متشکرم. سلامت باشید.